سلام، تو این ویدیو میخوایم راجع به سریال خرس صحبت کنیم. آیا سریال خرس ارزش وقت گذاشتن دیدن داره؟ آیا میتونه مخاطب خودش رو راضی کنه؟ I have every intention of turning this into a respectable place of business. Eventually. اولین نکته که سریال خرس داره اینه که 6 قسمت اول سریال هیچ تیتراژی نداره. سریال یه راست مستقیم میره سر وقت تعریف کردن شخصیتاش بدون که ذکری از نام سریال بکنه. یه سریال تلویزیونی در نظر بگیرین وقتی میخواد شروع بشه یه پیش زمینه‌ای داره. بعد از اینکه اون چند دقیقه پیش زمینه تموم شد تازه تیتراژ سریال ما میبینیم و داستان شروع میشه. حالا شما توی این سریال خرس در نظر بگیرین 6 قسمت اول سریال خودش یه پیش زمینه‌ای برای سریال. یعنی بعد از اینکه تازه 6 قسمت تموم شد تازه ما تیتراژ رو میبینیم. دلیلی که کارگردان این کارو میکنه اینه که میخواد توی این 6 قسمت شخصیتاشو به خوبی توضیح بده که وقتی سریال شروع شد یه پیش زمینه از این شخصیت‌ها ما داشته باشیم و وقت کشی نکنه، یه راست بره سر اصل مطلب. سریال خرس در رابطه با چیه؟ اگه بخوایم یه تعریف خیلی ساده از داستان خرس بیان کنیم اینه که یه سری افرادن که تو آشپزخونه یه رستوران دارن کار میکنن و تلاش میکنن اون رستوران رو سر پا نگه دارن. اما این همه ماجرا نیست. قسمت زیادی از ماجرا برمیگرده به روابط این افراد با همدیگه، روابط خانوادگی و روابط عاطفیشون. نوع روایتی که تو سریال خرس وجود داره خیلی شبیه به شروع کردن یک استارتاپه. اینکه کاری نداریم رستوران یک شغل سنتیه که از قبل وجود داشته و استارتاپ یک شغل جدیدیه که فرد بنیان میذاره و از اون طریق به شیوه جدیدی کسب درآمد میکنه، اما شباهت‌های خیلی زیادی توی این رستوران با یک استارتاپ وجود داره. مثلا جذب سرمایه کنن یا تصمیم میگیرند که تا یک تاریخ خاصی رستوران رو تعمیر کنن و دوباره باز کنن، یا تصمیم میگیرن افرادی که مثلا توی اون رستوران در گذشته کار میکردن آموزش‌های جدیدی ببینن و بتونن با توانایی‌های بیشتری از اونها استفاده کنن. پیشنهاد من اینه که اگه میخواین یک استارتاپی رو شروع کنین حتما این سریال رو ببینین. این سریال خیلی میتونه براتون آموزنده باشه. یکی از چیزایی که تا الان کسی بهش توجه نکرده شخصیت اصلی داستانه. شخصیت اصلی داستان خیلی شباهت داره به شخصیت سریال شیملس که دقیقا نقش اول این سریال تو اون سریال بازی میکنه. شباهت‌های خیلی زیادی هست، از طرز راه رفتنش، از طرز سیگار کشیدنش، و کسی تا الان به این نکته توجه نکرده. یکی از نکات جالب سریال نماهای بسته تو محیط‌های تنگه. خیلی احساس سردرگمی میده به مخاطب خودش. مخاطب خودش رو گیج میکنه. همزمان چندین کاراکتر دارن با همدیگه صحبت میکنن. فیلمبرداری به حالت تک دوربین است و آدما توسط دوربین شکار میشن. هر لحظه تصمیم میگیره یکیشون رو دوربین نشون بده. یا مثلا از نکات دیگه‌ای که این سریال داره اینه که همزمان شخصیت‌ها همه با هم دارن صحبت میکنن. تو سریال‌های دیگه اینجوریه که دیالوگ گفته میشه و هنرپیشه مقابل دیالوگ بعدی رو بیان میکنه، اما توی این سریال اینجوری نیست. توی این سریال همزمان 3-4 تا از هنرپیشه‌ها دارن با همدیگه دیالوگ بیان میکنن. خصوصیت‌های تک دوربینه بودن و اون محیط بسته و نماهای بسته چه حسی رو داره؟ مخاطب احساس میکنه تو خود متن داستان داره گیر میکنه. یعنی چی؟ یعنی مخاطب توی اون آشپزخونه حضور داره، باید مواظب باشه روش روغن نریزه، باید مواظب باشه وقتی کاراکترها با هم دعواشون شد چیزی به سمت هم دیگه پرت کردن به اون اصابت نکنه. چون این نوع فیلمبرداری رو داره انجام میده کلا مخاطب اون وسط خودش رو حس میکنه و این خیلی کار قدرتمند و خوبیه. یکی از نکات دیگه داستان تایم هر قسمته. کارگردان سعی نمیکنه بر اساس زمانبندی شبکه‌ای که میخواد اینو نمایش بده خروج نهاییشو بده. اون تصمیم میگیره به چه اندازه نیاز هست تو هر قسمت فیلم برداری کنه و همون مقدار رو تدوین میکنه و در اختیار مخاطبش قرار میده. یعنی یک قسمت میتونه 20 دقیقه باشه، یک قسمت میتونه 1 ساعت باشه. بستگی به نیاز اون داستانگوییه که جلو میره داستان و تایم اهمیتی نداره. این کاری که کارگردان انجام داده در حقیقت صحنه‌های زائد سریال رو خیلی کم کرده. اینکه خیلی کم پیش میاد ما صحنه زائدی توی سریال ببینیم. فکر کنین توی فضای تنگ فیلمبردار سعی میکنه نماهای بسته بگیره. این موضوع یه مقدار شبیه به آشفتگیه، اما در حقیقت وقتی که نماها رو بررسی میکنیم، سکانس پلانایی که توی اون رستوران و توی اون آشپزخونه رستوران سپری میشه، میبینیم که چقدر دقیق و حساب شده فیلمبردار داره فیلمبرداری میکنه از کاراکترها.
Chefs, go to the walk and get all the cooked beef, slice it, put it in jus. Get it now. Get all 32 chickens. Get them searing, roasting, tina, sausages, burgers, hot dogs, everything on the grill. Fire everything right fucking now. Zach, contribute in any way humanly possible. Get out of my fucking way. Ibra, make sandwiches. Don't stop making fucking sandwiches. I'm gonna make 3 sections, okay? They're gonna be wet, hot, and sweet. All right, I'm gonna take green tape, make those sections. Louis, I want you to get the sandwiches, put them in the corresponding sections. Copy? Okay, yeah. Yo, sweet.